درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه، سر حال و پر انرژی باشین. مجتبی رحیمی هستم، توی کانال موجکس در خدمتتونم. درس شماره 3 پارت 2 راجع به حجم معاملات میخوایم صحبت کنیم. 2 تا نکته و یه خواهش داشتم. نکته اول این که اگه درسی مثل این حجم معاملات به صورت پارت گذاشته شد، حتما پارت ها رو به ترتیب ببینید، قسمت ها رو به شماره ببینید، چون اینا پیش نیاز همدیگه است، لازمه به ترتیب ببینیدشون. نکته شماره 2 این که اگه درسی بود مثل همین حجم معاملات، من سعی کردم خیلی روون و ساده توضیح بدم. حالا اگه یه مقدار گیج شدین خیلی طبیعیه، اصلا مشکلی نداره. کاری که باید بکنید اینه که ویدیو رو 2 بار ببینید، نکاتش رو یادداشت کنید، ازش رد بشید، درگیرش نشید. توی درس‌های بعدی انقدر باهاش سر و کار داریم که قشنگ براتون جا میفته. خیلی میخوام نترسید، چون واقعا به مرور زمان براتون جا میفته. و خواهش این که 1 ثانیه زمان بذارید، ویدیو رو لایک کنید، برام کامنت بذارید، آخر ویدیو روی عکس هم بزنید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. از من خیلی حمایت میکنید و بهم انرژی میدید. دوستتون دارم. بریم سراغ ویدیو. خب ما یه مفهوم دیگه داریم به اسم لات یا همون حجم. یعنی وقتی که میخوایم یک بالانسی داریم، میخوایم وارد معامله بکنیم، با این لات است که مقدار سود و ضررمون زیاد میشه. هر چقدر این لات حجمه بره بالاتر، سود و زیان ما بیشتر میشه. چرا؟ واسه این که یه چیز کلی بهت بگم، بعد این چند خط رو با هم بخونیم. ما پیپ رو یاد گرفتیم، 1 پیپ، 2 پیپ، 3 پیپ، اینا رو گرفتیم. چی شد؟ حالا این 1 پیپ جابجایی قیمت روی یورو یو اس دی با 1 پیپ جابجایی روی یو اس دی جی پی وای فرق میکنه. بخونیم بیشتر متوجه میشیم. ببین یه حالت کلی وجود داره. خب این حالت کلی است، ولی بخوایم ریز بشیم داخلش یه چیزایش تغییر میکنه. تو این حالت کلیه رو حفظ کن. حفظی نیست که دیگه، خیلی تابلوه. حفظش کن. بعد میریم، حالا یه اندیکاتور بهت میدم که به نظرم از اون استفاده کنی، خیلی راحت تری میتونی این رو با اندیکاتور به دست بیاری. به طور کلی 1 لات معادل $10. یعنی چی؟ یعنی وقتی که لات ما، میدونی کدومو میگم؟ اینجا ببین، این لاته. وقتی که 1 باشه ما میتونیم اینو بالا پایین کنیم دیگه، میتونیم کم و زیادش کنیم. وقتی که لاتمون 1 با حجم 1 وارد معامله میشیم، به ازای هر پیپ جابجایی قیمت $10 به حسابمون اضافه یا کم میشه. اوکی. حالا میایم لاتمون رو کم میکنیم. بالانسمون کمه، موجودیمون کمه، میایم اینو میکنیم 1/10. نمیخوایم 1 لات باشه. چرا نمیخوایم 1 لات باشه؟ چون $10 به ازای هر پیپ خیلی زیاده. فرض کن حسابت $100. خب اگه بخواد با هر پیپ 10 تا جابجا بشه، 10 تا بالا پایین بشه، تو کال شدی. به ازای هر پیپ 10 تا. 2 تا پیپ میری تو ضرر، میشه 20 تا. کافیه 10 تا جابجا شه، تو 100 تا پریده. باید چیکارش کنی؟ حجمتو بیاری پایین، میکنی 1/10. رو حالت 1/10 میشه 1/10 این دیگه، میشه معادل $1. یعنی چی؟ یعنی بالات 1/10 اگه 1 پیپ قیمت جابجا بشه معادل $1. 1/100 چیه؟ دوره میشه 1/10 این، میشه $1. یک بالات 1/100 به ازای هر پیپ جابجایی $1 سود و زیانت اضافه یا کم میشه از حسابت. این حالت کلی است. حالا فرقی که جفت ارزها با هم میکنن که لازم میکنه این قضیه رو که مانی منیجمنت رو بیاریم تو کار و ازش استفاده کنیم، اینه که توی برای مثال یورو یو اس دی بالات 1 هر پیپ میشه 10 تا، ولی مثلا 1 لات میشه با هر پیپ جابجایی میشه $1. اینه که فرق میکنه. یعنی اگه اومد یکی به شما گفت من 5 پیپ سود کردم، باید ببینی که با چه لاتی کار کرده و روی چه جفت ارزی معامله کرده. مثلا یکی میاد به ما میگه من 5 پیپ سود کردم. الان ما نمیتونیم بفهمیم که چه مقدار سود کرده تا لاتشو به همون نگه. میگه حالا با لات 1 $5 سود کردم. روی چه جفت ارزی؟ مثال میگه روی یورو یو اس دی من معامله کردم. یورو یو اس دی
یورو یو اس دی استانداردش اینه هر یک لات معادل $10. حالا میتونی حساب کنی 5 پیپ سود کرده با لات 1 روی شاخص یورو یو اس دی که هر پیپ توی لات 1 برابر با $10. میتونی حساب کنی 5 پیپ سود کردی 5 پیپ سود کردی هر پیپ توی یورو یو اس دی با لات 1 معادل چنده؟ $10. پس تو 50 توهم زدم، من فکر کردم اینو پاک کردم. پس تو $50 سود کردی. حالا میاد میگه من لاتم 1 نبوده، لاتم 1/10 بوده. 5 پیپ وقتی لاتت 1/10 هر پیپ جابجایی معادل $1. پس میشه $5. ببین همین 5 و 50 ببین خیلی فرق میکنه. با توجه به بالانست باید این لاته رو انتخاب کنی که تو باید 50 تا سود یا ضرر کنی یا 5 تا. توی مانی منیجمنت اینو تکلیفش رو روشن میکنیم که لات درست چیه. خب بریم اینا رو بخونیم. اما در هر ارز و شاخصی ارزش هر پیپ متفاوته. میگن پیپ ولیو، احتمالاً شنیدین پیپ ولیو مثلا یورو یو اس دی با یو اس دی جی پی وای فرق میکنه، با داجانس فرق میکنه. روی هر ارزی خواستیم کار کنیم یه راهش اینه. یه راهش این که شما بفهمی میخوای بری روی مثلا بری روی نزدک بری یه حساب بکنی. خب میخوای بری یه معامله بکنی. تو نمیدونی هر پیپ جابجایی با لات 1 تو حالت استانداردش یکه دیگه. تو این حالت استاندارد تو نزدک اگه لاتت 1 باشه و 1 پیپ قیمت جابجا بشه نمیدونی که معادل $10 $1 چند دلاره. میای چیکار میکنی؟ روی هر ارزی خواستی معامله کنی خیلی ساده است. برو یه حساب دمو باز کن، لات تو بکن 1، یه سل یا بای فرضی بزن بذار قیمت جابجا شه. تو پیپ و پیپتو بلدی دیگه. بعد مثلا $5 $10 $100 قیمت رفت تو ضرر یا رفت تو سود، معامله رو ببند. بعد برو توی اکانت هیستوری، خب توی هیستوری معامله‌ای که باز کردی رو ببین چند پیپ قیمت جابجا شده، قیمتی که باز کردی با قیمتی که بستی. پیپو بلدی حساب کنی دیگه. خوشبختانه میری حساب میکنی میبینی قیمت مثلا 10 پیپ جابجا شده. خب این تا اینجای کار. بعد میری نگاه میکنی میبینی چند دلار سود یا ضرر کردی. $10 سود یا ضرر کردی، اوکی. پس اگه 10 پیپ قیمت جابجا شده و میری میبینی 10 تا سود کردی، یعنی چی؟ یعنی معادل هر پیپ $1 بهت داده. پس لات استانداردت که 1 باشه میشه اگه تو با لات 1 معامله توی این معامله اگه لاتت 1 بوده باشه به ازای 1 پیپ جابجایی $1 بهت داده. یک حساب دمو میزنیم و یک معامله با لات با لات 1 استانداردمون 1 با لات 1 باز میکنیم. ببینیم در هر پیپ با لات 1 چند دلار سود یا زیان به ما میده. هر ارزی خواستیم کار کنیم اول روی دمو ببینید به ازای هر پیپ جابجایی با لات 1 خیلی مهمه لاتت باید 1 باشه چند دلار به ما میده یا ازمون کم میکنه. پس اون میشه استانداردمون. حالا مثلا 1/10 میکنیم، خب اونم 1/10 میکنیم. 1/100 بشه لاتمون، اون سود و زیانمون هم 1/100 میشه. یعنی میفهمیم که به ازای هر پیپ جابجایی چند دلار به ما داده. یه اندیکاتور هست به اسم اینفو پلاس که ما میتونیم ازش استفاده کنیم. اینفو پلاس چیه؟ اینه. به این میگن اینفو پلاس. ببین value of one pip میگه که به ازای هر 1 پیپ تو حالت استاندارد با لات 1 هر پیپ قیمت جابجا میشه توی یورو یو اس دی معادل $10. یعنی اگه لاتت 1 باشه اینجا میبینی 1. الان من یه معامله باز کنم میتونم این کار بکنم. بذار دقیقه ببینم. مثلا میام اینجا یه دونه نمیدونم سل بزنیم بیا. خب ببینین
چقدر داره زود تغییر میکنه، چون لاتمون یکه، خیلی زیاده. حالا من اینجا رو میبندم، میریم توی اکانت هیستوریمون. ببین 21 دلار ضرر کردیم. بیایم حساب کنیم ببینیم قیمت چند پیپ جابجا شده اول. خب ببین ما روی این یکی که این دوتا رو باید چیز کنیم دیگه، روی این عدد باز کردیم، روی این عدد بستیم، این دوتا رو باید مقایسه کنیم. 0.25 0.25 یکیه، اون 60 این 81 مشخصه دیگه. ببین ما با تفاوت اینا شد 21 پیپت، چون ما این عدد آخریه هم لحاظ کردیم دیگه، میشه 2 پیپ. خب این 21 پیپت شد، یعنی 2 پیپ. اینجا به ما گفته یورو یو اس تی رو اگه با لات 1 باز کنی $10 به ازای هر پیپ جابجایی به حسابت اضافه یا کم میشه. 10 ضرب در 10 میشه چند؟ 20. اینم 20. اون یکم به خاطر این یک پیپت هست. پس گرفتی چی میگم؟ اون توضیح صفحه قبلم که بهت گفتم بیا ببین این و این چند پیپ فاصله دارن. اینجا به ما داد 2. چقدر به ما سود داده یا ضرر داده؟ به ما اینو میکنیم روند 20 تا ضرر به ما داده. قیمت 2 پیپ جابجا شده. توی این 2 پیپ 20 تا ضرر به ما زده، یعنی میشه به ازای هر یک دونه 10 تا. این 10 هست. به ازای هر یک پیپ جابجایی $10 ضرر به ما زده. لاتمون هم که 1. این شد حل مسئله‌مون. فهمیدیم که اگه توی یورو یو اس تی بیایم یه معامله با لات 1 باز کنیم، هر پیپ جابجا بشه $10 به ما ضرر میزنه. خب این خیلی زیاده، پس این لاتمون رو میایم کم میکنیمش مثلا 1/100. خب بریم روی پاورمون. قرار شد روی هر معامله 2% ریسک کنیم. فرض میکنیم موجودی ما $500، 2% میشه $10. ببین اینجا میخوام به توضیح بدم که چقدر این لاته مهمه، ولی تخصصی این بحث رو میریم توی مانی منیجمنت، اصلا الان بهش فکر نکن، فقط میخوام اهمیت این لات رو بهت بگم. کلا 2% توی هر معامله ریسک میکنیم. اینو احتمالاً گفتم بهت و یادت بمونه که بیشتر از 2%، حالا این عدد 1 2 3 میتونه باشه، بیشتر از 3 دیگه نباید باشه. روی هر معامله به صورت کلی 2% باید ریسک کنیم روی هر معامله. فرض میکنیم موجودی ما $500، یه پوزیشن باز میکنیم، 2% اون میشه $10. 2% 500 میشه $10. پس حد اکثر باید $10 ضرر کنیم. یعنی اگه پوزیشنی باز میکنیم بیشتر از 10 تا رفت و ضرر، باید اون معامله بسته بشه. ما با لات 1 حالا میخوایم لاتمون رو انتخاب کنیم. ما با لات 1 که هر پیپ برابر با $10 فرض میکنیم، جفت ارزمون یورو یو اس تیه، هر لات میشد $10 دیگه. ما با لات 1 که هر پیپ برابر با $10 قصد باز کردن پوزیشن داریم، حساب میکنیم میبینیم 50 پیپ حد ضرر ماست. حد ضرر یا همون استاپی که گذاشتیم معادل 50 پیپه. یه معامله باز کردیم، فاصله یه نقطه ورودمون تا حد ضررمون 50 پیپه. خب اگه ما 50 پیپ ضرر کنیم و به ازای هر پیپ لاتمون یکه دیگه $10 به ما ضرر بزنه، میشه 500. یعنی به محض اینکه استاپ ما بخوره اصلا به استاپ نمیرسه، سریع موجودی ما صفر شده. کلا موجودی ما $500 بود، تو یه معامله 500 تاشو درگیر کردیم. مثلا این غلطه. ما با لات 1 اگر 50 پیپ ضرر کنیم، هر پیپ که اینجا به توضیح دادم $10، 50 ضرب در 500 کال مارجین. حالا ما با لات 1/10 محاسبه میکنیم که هر پیپ در 1/10 برابر با $1. پس میشه 50 ضرب در 1 میشه همون 50. باز هم بیشتر از 2%، ما باید $10 ریسک کنیم کلا.
بازم پس این قضیه کنسله، اینم کنسل بود چون باید $10 ضرر کنیم. اینجا که شد 500 کلا منتفیه، اینجا هم شد 50، بازم منطقی نیست. بیا بالات 1/100 حساب کنیم. توی 1/100 هر پیپ $0.1 بود. 50 ضرب در 10 که حالا من به سنت نوشتم میشه 500. پس در واقع $5 ضرر کردیم. این لات منطقیه چون حساب ما 500 تا بوده، میایم 5 تاشو ریسک میکنیم، کمتر از 2% هم هست دیگه، کمتر از این 10 هست. پس این لات منطقیه و همینو انتخاب میکنیم. اینو فقط کلا بهت گفتم که بدونی این لات و پیپ چه ارتباطی به هم داره و چقدر مهمه توی یه پوزیشن که باز میکنی. ولی تخصصی توی مانی منیجمنت با هم کار میکنیم و میفهمیم که توی هر ارز پیپ علیه‌شو حساب میکنیم، با توجه به اون براش لات انتخاب میکنیم و معامله میکنیم و به هیچ عنوان کال مارجین نمیشیم، چون ما داریم تو حد استاندارد ریسک میکنیم و نمیذاریم پولمون با لات زیاد الکی درگیر بشه و کال بشیم. خب صفحه بعدی هم که عکس این چیزو گذاشتم، اینفو پلاس رو گذاشتم. سرچ میکنی یا کندل تایمی که من الان توی متا تریدر آورده بودم یا همین اینفو پلاس رو میزنی، اینفو پلاس اندیکاتور توی گوگل قشنگ برات میاره. اندیکاتور رو که دانلود کردی میای کجا پیستش میکنی، اینم بهت بگم. ببین اینو میبینی، این کندل تایمه، بزن کندل تایم اندیکاتور برات میاره. دانلودش که کردی میای توی فایل، توی اوپن دیتا فولدر، توی این گزینه و توی این گزینه اینجا میای پستش میکنی. بعد اینو ببند، بیا مجدد توی نویگیتور اینو میزنی، اینو ببندمش، اینا رو برات میاره. اینا لیست اندیکاتورات دیگه. اینجا راست کلیک میکنی، رفرش رو میزنی. رفرش رو که بزنی اونی که اونجا پیست کردی میاد اینجا میشینه و میتونی روش راست کلیک کنی و ازش استفاده کنی، روش دابل کلیک کنی و ازش استفاده کنی. چیزهایی که لازم بود رو گفتم، امیدوارم که گیج نشده باشین. اگرم گیج شدی به نظرم منطقی هیچ ایرادی نداره. خودت برو چند تا کار انجام بده. یکی این کار رو انجام بده روی عددهای مختلف. ببین 58 پیپ جا به جا شد، 13 پیپ جا به جا شد. 2 تا عدداشو بنویس رو کاغذ، جمع و تفریق کن که چشمت با این قضیه آشنا بشه، که بتونی مثلا اینو کشیدی سری آوردی پایین بگی 117 پیپ قیمت جا به جا شده. یکی این که برو توی اکانت هیستوری جمع و تفریق کن، ببین تفاوت توی کدوم قیمت بوده و اینکه مثلا توی لات 1 معادل چقدر بهت اضافه کرده یا ضرر زده. حالا یه حالت کلی داشت که مثلا توی یورو یو اس دی با لات 1 حالت استاندارد هر پیپ معادل $10 سود و ضرر بود. توی مثلا یو اس دی جی پی وای حالا این عددا تغییر میکنه، واسه همین میگم حساب کتاب بکنی خیلی بهتره و از این اندیکاتور استفاده کنی که دیگه خیلی بهتره، در لحظه بهت میگه پیپ ولیوش چقدره. اینجا معادل 10 مثلا یو اس دی جی پی وای فکر میکنم $7 باشه، بیارم ببین $7 پیپ ولیوش، یعنی اگه لاتت 1 باشه این باشه 1، قیمت 1 پیپ جابجا بشه $7.36 میری توی سود یا میری توی ضرر. مراقب خودتون باشید، حسابی تمرین کنید، این چیزایی که بهتون گفتم رو با خودتون تکرار کنید، روی کاغذ بنویسین، به هدفتون فکر کنید و بهترین خودتون رو انجام بدین. خداحافظ.